درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستید. در خدمت دکتر نوذری گرامی هستم با یک موضوع علمی تازه راجع به عصر یخبندان و نقش ایران در تمدن بشری. میریم پیش دکتر نوذری گرامی. دکتر جان درود بر شما. درود بر شما افشین گرامی و بینندگان شما، به ویژه در ایران و به ویژه نوجوانان و جوانان ایران. چقدر خوشحالم که در خدمت شما هستم و به لطف اعتبار شما در میان بسیار هممیهنانمون. واقعا همینطور است، به لطف اعتبار شما میتونم با هممیهنان خودمون ارتباط سپاسگزارم، برقرار کنم. محبت داریم شما. مرسی. شما واقعا خودتون انقدر صحبتاتون قشنگ و علمی هست و یونیک هست. واقعا نداریم در رسانه‌های فارسی زبان کسی در جایگاه علمی شما باشه و انقدر لطف قشنگ و من خوب و است. شیوا صحبت کنه و خوشحالم از اینکه در برنامه ما هستین. همه مخاطبان این کانال یوتیوبی من هم همشون دوستدار شما هستم. هممون ممنون خوشحالیم است. که شما رو داریم. خلاصه ممنون است. خب دکتر جان بحث رو شروع کنیم. این نقش ایران در تمدن بشری در حقیقت اون داستان عصر یخبندان هست. عصر یخبندان در چه دوره‌ای شروع شد کی و چرا اصلا ما یعنی کره زمین چرا این اتفاق میشه، چرا این اتفاق میفته؟ ببینید، عنوان برنامه امروز رو بگذاریم ایران بزرگ در عصر یخبندان. من بارها گفتم که همه ایرانیان بایستی نه تنها با تاریخ ایران آشنا بشن، که با جغرافیای ایران و با آب و هوای ایران در 10,000 سال پیش، 20,000 سال پیش، 50,000 سال پیش، 80,000 سال پیش. حالا اون موقع که نام ایرانی نبوده، بله. اما این سرزمین بوده، این سرزمین بوده و این سرزمین نفس میکشیده. مانند کره زمین ما. کره زمین ما زنده است. کره زمین ما نفس میکشه. دوران کودکی داشته، دوران نوجوانی و جوانی داره و دچار دگرگونش هست. اصلا زیبایی فرگشت در همین هست که هیچ چیزی ثابت نیست، از جمله کره زمین ما که زنده است و او هم دچار فرگشت میشه. یعنی تطور، یعنی دگرگونی، یعنی زیر و رو شدن. ما تا به حال دارای 5 عصر یخبندان بودیم. نخستین عصر یخبندان ما برمیگرده به 4 میلیارد و 200 میلیون سال پیش. تمام کره زمین ما یخ میزنه. حالا جالب هست، بارها به شما گفتم که گذشتگان همه ما بکتری ها هستند و به ما یاد دادند که از بکتری ها بدمون بیاد، از میکروب ها، هم بکتری ها هم ویروس ها، در حالی که از بهترین دوستان ما هستند و از بهترین دوستان کره زمین ما که به راستی دایه ماست، دایه عزیزتر از مادر. اگر ما سری بزنیم به همین 4 میلیارد و 200 میلیون سال پیش، یک بکتری روی کره زمین ما زندگی میکنه به نام سیانو بکتریوم. این بکتری هنوز هم زنده است، از گذشتگان ماست و هنوز هم با ماست. و در اون زمان، بالای 4 میلیارد سال پیش، فتوسنتز انجام میده که به راستی شاید زیباترین واکنش شیمیایی است که ما تا به حال شناسایی کردیم. برگردان فارسی اون هست فروزان، فتوسنتز، یک واکنش شیمیایی حیرت آور. و به دنبال این واکنش شیمیایی تولید اکسیژن میکنه سیانوبکتریوم. به اون اندازه تولید اکسیژن میکنه که حجم اکسیژن بالا میره و کره زمین ما رو که دارای متان هست، گاز متان هست، اون متان رو وارد یک واکنش شیمیایی با اکسیژن میشه و به این ترتیب هست که اون اثر گلخانه‌ای متان کاهش پیدا میکنه به شدت و کره زمین ما سرد میشه. سرد میشه و سرد میشه و سرتاسر کره زمین ما رو یخ میگیره. اما در هر صورت، اگر همینطور که به جلو بیایم، حدود 700 میلیون سال پیش ما شاهد عصر یخبندان دیگری هستیم. 400 میلیون سال پیش
عصر یخبندان دیگری هستیم و 300 میلیون سال پیش و بالای 2 میلیون سال پیش. ما هنوز هم در عصر یخبندان هستیم، اما در دوره پس از گلاسیال هستیم، گلاسیال پریود، یعنی دوره یخبندان. ما 12,000 سال پیش از دوره یخبندان خارج شدیم. یعنی در هر عصر یخبندان ما یک پیک داریم، یعنی به شدت سرد میشه، که در مورد کره زمین خود ما این آخرین بار حدود 27,000 سال پیش رخ میده. 27,000 سال پیش، 12,700 سال پیش ما وارد دوران گرمایش کره زمین میشیم و در حال حاضر در اون دوران گرما داریم زندگی میکنیم. حالا سوای این باکتری که از اون صحبت کردم که نقش بسیار مهمی بازی میکنه در پدیدار شدن حیات اون جوری که ما میشناسیم، موجودات بزرگ از جمله خود ما، و به ویژه حضور اکسیژن که ما به اون نیازمند هستیم. حیات هوازی نیازمند اکسیژن هست. عوامل دیگری هم نقش بازی میکنند. یکی از سرشناسترین اونها چرخی میلانکوویچ هست. میلانکوویچ یک دانشمند برجسته اهل سربیا است و در اوایل قرن 20، قرن گذشته، به ما یاد داد که یک دلیل بزرگ تحولاتی که ما در روی کره زمین میبینیم به خاطر چرخهای میلانکوویچ هست. 3 تاست به ویژه. یکی، حرکت کره زمین ما به دور خورشید. کره زمین ما گرد دایره‌وار به دور خورشید نمیچرخه، بیضی‌وار هست به ویژه، و خورشید ما هم در مرکز اون نیست. بنابراین زمانی که کره زمین ما به دور خورشید میچرخه، گاه به خورشید بسیار نزدیک میشه و گاه از خورشید بسیار دور میشه و ما داریم از 100,000 سال صحبت میکنیم. این تحولاتی که صورت میگیره. و بعد کره زمین ما، محور کره زمین ما آف هست، یعنی اون وسط نیست. معمولا میان 22 درجه تا 24 درجه، کمی بالا پایین تغییر پیدا میکنه. بنابراین محور عمودی نیست، کمی منحرف است. در حال حاضر نزدیکی های 23 درجه است که در پرواز بسیار مهم است برای خلبان ها دانستن اون. و هر چقدر که این زاویه بیشتر بشه، تغییرات آب و هوا شدتش بالاتر هست. هر چقدر که این زاویه کمتر بشه، شدت آب و هوا، تغییرات آب و هوا، شدت تغییرات کمتر هست. و یکی پرسیشن که برگردان فارسی اون شاید بشه پیشروی محوری. یعنی اگر شما یک قرقره رو در نظر بگیرید، وقتی که سریع داره میچرخه دور خودش، راحت میچرخه، اما اگر سرعتش کم بشه تلو تلو میخوره. کره زمین ما هم یک همچین حالتی رو پیدا میکنه هر 10,000 سال و اینها روی هم رفته دست در دست هم میدند و باعث میشن که تحولات و تغییرات روی کره زمین ببینیم که ما همیشه شاهد اون بودیم. قرار نیست که کره زمین ما همیشه ثابت باقی بمونه. خوشبختانه او هم دچار فراگشت و فروگشت هست، تطور هست و دگرگونی و عوامل دیگه مانند خورشید. یادمون باشه بالای 4 میلیارد سال پیش خورشید ما هم نوجوان بوده، خردسال بوده و اون حرارت امروز خودش رو نداشته. بنابراین او هم نقشی بازی میکنه در این یخبندان و به همین دلیل اون یخبندان نخستین سرتاسر کره زمین ما رو در بر میگیره. حالا از 700 میلیون سال پیش که دوران یخبندان دیگری است و پس از اون بیایم برسیم به دوران اخیر، چون عنوان برنامه هست ایران بزرگ در عصر یخبندان. گذشتگان ما چه میکردند؟ بارها در
برنامه شما به همیهنانمون گفتم که همه ما آفریقایی هستیم و گذشتگان ما یک مهاجرتی رو از قاره آفریقا حدود 100,000 سال پیش آغاز میکنند. گذشتگانی که نام علمی اونها هست هومو ساپینس ساپینس، از جنس شما و من. تعداد اونها حدود 500 تا 2000 نفر بود و اینها پس از یک مهاجرت طولانی و به راستی فوق‌العاده و شگفت‌انگیز به ایران بزرگ میرسند، به فلات ایران میرسند. یعنی ایران خود ما، خلیج فارس ما، نواحی جنوب خلیج فارس ما، این سو و آن سوی زاگرس ما، میان درود، برید به اون سو در شرق ایران، اونچه که امروز سیستان و بلوچستان هست. ایران بزرگ. اروپایی ها از واژه پرشن پلاتو استفاده میکنن، یعنی فلات فارسی ها در پژوهشنامه های علمی. زمانی که اونها به فلات ایران میرسند، در فلات ایران شروع به کوچندگی میکنند. این رو هم در برنامه شما بارها گفتم. بسیار درک اون مهم هست. این چیزایی که الان میخوام به شما بگم. در فلات ایران کوچندگی میکنند، اما کوچ بزرگی رو به سوی نواحی شمال و اروپا آغاز نمی کنند. ما بایستی صبر کنیم تا حدود 40,000 سال پیش تا حضور انسان هومو ساپینس ساپینس رو در اروپا ببینیم و حدود 20,000 سال پیش در آمریکای شمالی و حدود 50 تا 55,000 سال پیش در استرالیا. بنابراین یک وقفه اینجاست. یعنی حدود 80,000 سال پیش به فلات ایران رسیدن، ایران بزرگ، و بعد حدود 65,000 سال پیش به زاگرس ما رسیدن، در نواحی زاگرس. اما شما به ناگاه یک وقفه میبینید، یعنی 40,000 سال در اروپا، اما 65,000 سال در نواحی زاگرس، لرستان، کرمانشاه. در این فاصله این انسان ها در فلات ایران، در ایران بزرگ کوچندگی میکردن. و چرا کوچندگی میکردن؟ یک دلیل بزرگ: آب و هوای مناسب. اینجاست که این عنوان بسیار مهم هست. ایران بزرگ در عصر یخبندان. بایستی که هم میهنان ما نه تنها با تاریخ ایران آشنا بشن، که با آب و هوای ایران و اقلیم ایران هم آشنا بشن در هزاران سال گذشته. بنابراین شما نواحی شمال رو میبینید که هوا به شدت سرد هست، یخ هست. اما اگر شما سری بزنید به فلات ایران، میبینید که برای هزاران سال شما دارای دشت‌های فوق‌العاده هستید، دارای رطوبت مناسب هستید و بارندگی‌های مناسب. یعنی در سرزمین ما که هنوز نام اون ایران نیست، بارندگی مطبوع هست، مناسب هست. و ما در بلندای البرز و در بلندی‌های زاگرس دارای یخچال‌هایی بودیم و اون یخچال‌ها منابع آب طبیعی برای همیهنان ما بودند، که قرار اون موقع که همیهنان ما نبودند، اما ایران، میدونید دیگه منظورم چی هست. و این بسیار مهم هست. آب شیرین رو در اختیار اونها قرار میده. بنابراین شما مردمی رو میبینید که هیچ دلیلی ندارند که این منطقه رو ترک کنند و در فلات ایران شروع به کوچندگی میکنند. از نواحی جنوب خلیج فارس شما بگیرید تا برید به کردستان ما، تا برید به آذربایجان ما، تا برید به خراسان، برید به نواحی دریای مازندران. و دریای مازندران ما، نواحی دریای مازندران، شاهد حضور جنگل‌های فوق‌العاده است. جنگل‌های فوق‌العاده، آب شیرین، منابع آب طبیعی و کشتزار و دشت و هوای مناسب، به مراتب مناسبتر از اروپا و نواحی شما.
27,000 سال پیش اون پیک سرماست در این عصر یخبندان. 27,000 سال پیش اون پیک سرماست، یعنی به شدت سرد شده، اما پایین میاد تا حدود 11,700 سال پیش، 12,000 سال پیش که ما وارد دوران گرمایش میشیم. اما سرانجام انسانهایی به اروپا هم خواهند رفت، انسانهایی به نواحی دیگر هم خواهند رفت. اما اون چی که مربوط به ما میشه این هست که شما بدونید که شما به لطف هم‌آوایی و همدلی و همپیمانی مردمی که در این سرزمین تا 70-80 هزار سال پیش زندگی میکردند و به لطف این زمین، به لطف این سرزمین، به لطف آب و هواش، به لطف اقلیم اون به شما حیات دادند، یعنی هدیه زندگی رو به شما دادند، این سعادت بزرگ رو به ما دادند. اینجاست که میبینید چقدر دانستن منطقه ما، اقلیم ما، سرزمین ما از یک زاویه علمی اینقدر اهمیت پیدا میکنه و نباستی که به سادگی از اون گذشت. که ما فکر کنیم که یه چند هزار سال پیش یه عده از شمال آمدن، اینها آریایی بودند و ایران رو تسخیر کردند و گرفتند و ما از اونها هست و تاریخ ما برمیگرده به همین زمان، همین 3-4 هزار سال پیش. نه، اصلا اینطوری نیست. هیچ واقعیت علمی نداره و نمیتونه داشته باشه. بنابراین خلاصه کنم افشین گرامی، در عصر یخبندان سرزمین ایران بزرگ سرزمینی بوده بسیار مناسب، رطوبت مناسب تری داشته نسبت به سایر نواحی کره زمین، آبهای شیرین، جنگل، چمنزار، میوه، درختان میوه و پر حیوانات. یعنی فکر نکنید که تنها گذشتگان ما رو جلب خودش میکنه، هومو ساپینس ها رو، نه، حیوانات رو هم پیش خودش میاره. موجودات دیگر هم میتونن در این سرزمین زندگی کنند و یک نوع همکاری هم میان گذشتگان ما و این حیوانات ایجاد میشه و به قدر این همکاری میان خود این انسان ها و میان این انسان ها و این سایر حیوانات زیباست و مهم هست که میره تا در طول سالیان به یک فرهنگ قدرتمند، به فرهنگ های قدرتمند حیات بده، به زبان و به زبان های قدرتمند حیات بده. ما حدود 50,000 سال پیش به ویژه شاهد حضور این زبان هستیم، جون گرفتن و قدرت گرفتن این زبان هست و این هم برمیگرده به ساختار چهره ما که در سالیان گذشته در برنامه شما فکر میکنم یا افراد دیگری اون رو توضیح دادم که ما انسان‌های متفاوتی روی کره زمین داشتیم که از جنس ما نبودند، اما احتمالاً تنها ما هستیم، هومو ساپینس ها، که این توانایی رو دارند که در کمال راحتی حروف رو و واژه ها رو و جملات رو ادا کنند و این برمیگرده به خاطر علل متفاوت. یکی انحنایی که در آرواره پایین ما رخ میده، اون حالت عمودی رو از دست میده، لطیف تر میشه و ایجاد حنجره و رنبش زبان ما به سوی عقب و بزرگ شدن سینوس های ما. ما دارای 8 سینوس هستیم، 4 جفت، اتموئید، سفنوئید، مگزیلاری سینوس و فرونتال و اینها باعث میشن که این نوا یک آهنگ و نوای زیباتری پیدا بکنه، این صدای ما نوای زیباتری پیدا بکنه و بتونه به گوش شما برسه. و همینطور 2 استخوان از آرواره ما جدا میشن و به گوش میانی ملحق میشن. اگر شما به پرندگان نگاه کنید، در گوش میانی اونها 1 استخوان هست، اما در گوش میانی ما 3 استخوان هست کنار هم قرار گرفتن که این 3 استخوان تحت تاثیر نوسانهای نوای دیگری قرار میگیرند و کیفیت صدا رو بالا میبرند. بنابراین ما صدا رو به مراتب زیباتر و قویتر و مؤثرتر هم میشنویم و بعد زبان ما میتونه به راحتی در جهات گوناگون حرکت کنه. بنابراین آرواره پایین، تغییر شکل و فرم گرفتن دندانهای ما، رنبش زبان به سوی عقب، حرکت زبان ما 4 قسمتش به استخوان وصل، 4 قسمت نیست. بنابراین یک آزادی فوق‌العاده به زبان میده و به همین دلیل این زبان میتونه
واژه‌های زیادی رو در یک فاصله کوتاه بیان کنه. اصلا فوق‌العاده است. یعنی فرمی که زبان شما باستی بگیره تا این واژه‌ها و این جملات بیرون بیان. همینها دست در دست هم میدن. بنابراین هوموساپینس ساپینسی در روی کره زمین ما هست. این رو هم بگم که پیش از ما گذشتگان مستقیم ما هوموساپینس آرکائیک هستند. هوموساپینس آرکائیک که اونها به ما حیات میدن هوموساپینس ساپینس که اونها برمیگردن به حدود 300 تا 315 هزار سال پیش. اما اونهایی که کم و بیش از جنس شما و من هستند هوموساپینس ساپینس ها، اونها حدود 100 هزار سال پیش خاک آفریقا رو ترک میکنند. این بار یک سفر موفقیت آمیز داشتند. مهاجرت از قاره آفریقا یا توسط سایر انسان ها که از جنس ما نیستن یک بار رخ نداده، اما این سفر یک سفر موفقیت آمیز است و این سفر موفقیت آمیز است به ویژه به خاطر ایران. بنابراین سرزمین ما، سرزمین ایران، ایران بزرگ، فلات ایران یک شاهراه میشه. یک شاهراه میشه که پس از کوچندگی برای هزاران سال میرن تا سایر نقاط کره زمین رو هم صاحب بشن اون آدم ها. و این کوچنگی در فلات ایران بارها گفتم یکی از دلایل بزرگی هست که شما تفاوتی میان ایرانیان نمیبینید. عربهای ایران، لرهای ایران، بلوچهای ایران، گیلک، مازندرانی ها، خراسانی ها، آذری ها، همه ما از یک جنس هستیم. اگر به دینه ما سر بزنید از همین حکایت میکنه که همه ما به راستی ایرانی هستیم. سپاسگزارم دکتر جان. راجع به این آریایی ها، واژه آریا رو ما با هومر آبرامیان هم پدر هومر برنامه‌های زیادی داشتیم و ایشون توضیح دادن بر اساس متون کهن تاریخی خودمون، اوستا و متون دیگه نشون دادن که این کلمه آریا، واژه آریا اصلا یک واژه بسیار بسیار قدیمی است و ایرانی ها ساختن و این به معنای آزادگی بیشتر، یعنی در حقیقت یک صفت هست تا اینکه یه معنی نژادی مثلا پشتش باشه، یه معنی مثلا میگه که ما این تبار هستیم، نه، بیشتر حالتی صفت آزادگیه و این هم میشه سرزمین این آزادگان ایران و اینجوری خلاصه. و این خیلی نام، خیلی این واژه بسیار بسیار قدیمی هست و بعدن که اروپایی‌ها وقتی میان اینا رو میخونن فکر میکنن که چون خودشون خیلی درگیر نژاد و اینجور چیزا بودن، حالا باور منه، اینا فکر میکنن که این آریا هم یه جور نژاده و بعد میگن که خب آره اینا از مثلا از اروپا اومدن و یه سری یه چیزایی هم پیدا میکنن، مثلا میگن جنس سفالی که در شمال هست شکلش یا نقاشیای روش فرق داره با چیزی که در جنوب، پس اینا از شمال اومدن پایین و اینجوری نبوده. واقعا ما تمدن‌های 5000 ساله 6000 ساله در ایران مرکزی داریم. در تمدن جیرفت حدود 5000 سال پیشه، یا مثلا شهر سوخته سیستان اگه شما نکنم اونم همینطور حدود 3-4 هزار سال قدمت داره. ولی یک چیز خاصی در این همین ایران کنونی متمایز میکنه این منطقه رو. چون ببینید از نظر تمدنی، از نظر مثلا قدیمی ترین سفال، از نظر قدیمی ترین مس فلزاتی که پیدا شده در همین منطقه پیدا شده و در مثلا بین دجله و فرات و بین در راستای رود نیل پیدا شده. اونجا مثلا تقریبا هم قدمته، از هم سفالش هم مسش هم آهنش. ولی یک تفاوتی که ایران داره با تمام جاهای دیگه که بشر داره متمدن میشه اینه که مردم در این منطقه با همدیگه وارد جنگ نمیشن. یعنی شما مثلا در کنار رود نیل از بالا تا پایین پیدا میکنین آثار جنگ مثلا اقوام مختلف با هم دیگه، یا مثلا تمدن‌های مختلف با هم دیگه، یا همینطور در بین دجله و فرات یا جای دیگه. ولی توی ایران آثاری از این که مردم با هم دیگه وارد جنگ شدن پیدا نمی‌کنید، مگه اینکه باز از خارج اومدن، از مثلا از آشوری‌ها حمله کردن اومدن داخل ایران و خب بله اونجا خیلی هم غارت‌های زیادی هم کردن و بعداً هم به دست ایرانیان کلاً تمدنشون نابود میشه. ولی میخوام بگم که در خود ایران یک چیزی که وجود و این آینه مهر هم در ضمن از ایران میاد بیرون که اصلا بر اساس عشق ورزیدن و دوست داشتن هم دیگه است. و هم میخواستم فقط اینو بگم که اضافه بشه به مطالبی که شما فرمودین. گوش میکنیم اگه شما مطلب دیگه ای دارین در این زمینه. ببینید، بنابراین امیدوارم
جامعه شناس های ما به این مسئله توجه کنند یا تاریخدانان ما که بنابراین شما یک کره زمین دارید که اون بالاش یخ زده، هوا سرد هست. حالا شما یک سرزمینی رو دارید که به آفریقا نزدیک است. عده‌ای خاک آفریقا رو ترک کردن. تخمین ما این هست که تعداد اونها 500 تا 2000 نفر بوده. و چرا این حرکت رو آغاز میکنن؟ کنجکاوی. انسان یک موجود کنجکاو هست. ما روی دو پا حرکت میکنیم. دستان ما رها شده. دست همدیگر رو میگیریم. آتش رو مهار کردیم. و به ویژه این کنجکاوی باعث میشه که تا این حرکت رو ادامه بدن، این سفر رو ادامه بدن. اما بایستی که از ایران رد بشن برای اینکه دسترسی پیدا کنن به سایر نقاط کره زمین. اما زمانی که به فلات ایران میرسن، به ایران بزرگ میرسن، دلیلی نداشته از لحاظ آب و هوا که این سفر رو ادامه بدن. هوا به شدت بد هست. اما در مقابل البرز ما و زاگرس ما و پناهگاه های زاگرس و یخچال های زاگرس و بعد پایین که بیاد اون دشت های ایران بزرگ، اینها همه کمک میکنن تا در این منطقه کوچندگی کنند و دوام بیارند. و چون دوام میارند و چون دست همدیگر رو میگیرند، شاید پیش از هر مردم دیگری به فرهنگ حیات میدن. فرهنگ یعنی چی؟ فرهنگ یعنی انتقال آموخته های خودمون به دیگران بدون دخالت ژن. یعنی اگر شما ادیب و فرهیخته هستید، ژن فرهیختگی رو منتقل نمیکنید به فرزندتون. فرزند شما بایستی که آستین ها رو بالا بزنه و یاد بگیره. آموزش. فرهنگ یعنی این، یعنی آموزش، یعنی تغذیه مناسب، یعنی محیط مناسب، یعنی امنیت. و شما این رو در فلات ایران میبینید. یعنی فلات ایران به لطف این سرزمین و به لطف این مردمی که در اونجا سکونت پیدا کردن به همه اینها حیات میدن. یعنی همه این واژه ها مفهوم پیدا میکنه. امنیت، پناهگاه های زاگرس، امنیت، آتش، مار کردن آتش، همدلی، اختراع زبان، هماوایی، با هم بودن، دست همدیگر رو گرفتن و کوچندگی، در هم رفتن. این کوچندگی و در هم رفتن باعث میشه که نقش جنگ کمرنگ و کمرنگ و کمرنگ بشه. و اگر شما نگاه بکنید به گذشتگان انسان، کمتر قصه جنگ و نزاع و درگیری رو میبینید. این یک مطالعه فوق‌العاده است از یکی از همکاران ما در نوتردام امریکا در این دانشگاه که سری زده بود به استخوان‌ها، به جمجمه ها. یعنی شما بیش از اون که نزاع و جنگ و درگیری رو ببینید، واقعا همدلی و هماوایی رو میبینید. و اگر ما امروز زنده هستیم، به خاطر این هست. اینه که باید قدر زندگی رو دونست. اینه که باید قدر ایران رو دونست. ایران یک سرزمین استثنایی، یک جایگاه فوق‌العاده داره. نه تنها امروز به خاطر تنگه هرمز، نه تنها امروز به خاطر نفت و گازش، نه اگر شما سری بزنید به گذشته، به ویژه به خاطر این گنجینه انسانیش. به خاطر این گنجینه انسانیش هست که این آدم ها، این چند صد آدم، این چند هزار آدم، اینها رفتن و به شما و به من حیات دادن. اینه که باید واقعا قدر ایران رو دونست، قدر تاریخش رو دونست و اکتفا نکنیم تنها به هخامنشیان یا مادها و پارسها. اما باید حتما هر روز بیش از پیش سری بزنیم به گذشته های دور. واقعا مهم هست که بدونیم ما از کجا آمدیم. ما از کجا آمدیم؟ بنابراین تا اینجاش رو گفتم به شما که ما از آفریقا آمدیم و بعد به سرزمین ایران میرسند و اینجا شروع به کوچندگی میکنن. پیش از اون در برنامه‌های دیگه در مورد اون گفتگو کردم. حالا شاید در آینده باز هم گفتگو کنیم برای بینندگان تازه شما که خب اونها از کجا آمده بودن. ولی امروز واقعا میخواستم به شما بگم که اصل یخبندان پاسخ بسیاری از پرسش‌ها رو خواهد داد. زمانی که شما بدونید در جای دیگری این همه نعمت نبوده که بخواد تضمین کنه دوام هوموساپینس ساپینس ها رو. برای نمونه 60,000 سال پیش در اروپا، در اونچه که امروز سیبری هست، روسیه هست، یا در آمریکا یا در کانادا، سر تا پای کانادا پوشیده از یخ هست. آمریکای شمالی پوشیده از یخ هست. اما نواحی دریای مازندران جنگل های سرسبز،
کوهستان‌های فوق‌العاده. و این پناهگاه‌ها رو هم نباید دست کم گرفت. پناهگاه‌هایی که هنوز هم حضور دارن، امیدوار هستم که همیهنان ما برن و اونها رو واقعا ببینن از نزدیک، که بلندای اونها به 10 تا 20 متر میرسه، ژرفای اونها به 200 متر 300 متر میرسه. بنابراین اینها در این پناهگاه‌ها دور هم حلقه میزدن، گذشتگان ما، و به این ترتیب بود که به لطف امنیت، به لطف غذای مناسب، به لطف آب و هوای مناسب، به این همه فرهنگ زیبا حیات دادن، که این فرهنگ های زیبا دست همدیگر رو گرفتن و نام اونها شد ایران. نام اونها شد ایران. این شناسنامه ماست که دوست داشتم امروز از این زاویه اون رو با شما و با بینندگان شما مطرح کنم. سپاسگزارم دکتر جان، خیلی استفاده کردیم مثل همیشه و حتما دوست دارم که این بحث رو ادامه بدیم. اگر یافته جدیدی داشتین و حتما بگین که 2 مرتبه برنامه داشته باشیم در این زمینه. من فقط خواستم بگم که ما برنامه قبل از این برنامه دیگه داشتیم خیلی با جزئیات بیشتری راجع به اینکه اصلا انسان‌های نئاندرتال و عصر یخبندان اینا چه اتفاقاتی افتاد. حالا من لینکش رو میذارم اینجا، میتونید برید روی اون لینک هم کلیک بکنید و اون برنامه رو ببینید کسانی که علاقه دارن به این بحث. سپاسگزارم از شما. اگر صحبت دیگه پایانی. ممنون هستم از شما. با امید دیدارتون. ممنون با هستم. امید دیدار. تا برنامه بعد. بدرود. طبعا.